سلام عرض میکنم خدمت همه سروران گرامی. امیدوارم که هر جای دنیا که هستین خوب و خوش و سلامت باشین. امروز تصمیم گرفتم ویدیویی رو آماده کنم از پرواز با شبیه ساز اکسپلین 12 با هواپیمای بوئینگ 787 سری 9 از مبدأ شهر لاس وگاس به مقصد فرودگاه کنکون در سواحل مکزیک. در ابتدا با همدیگه نگاهی به فرودگاه و شهر لاس وگاس خواهیم انداخت. این فرودگاه لاس وگاس هست و شهر زیبای لاس وگاس هم در کنار اون قرار داره با هتل های زیبایی که ملاحظه میکنیم که یکیش شبیه اهرام مصر هست. نگاهی به هواپیمایمون با لیبری شرکت دلتا میندازیم و نمای بیرونی هواپیما رو با هم دیگه ملاحظه میکنیم. میبینیم که طراحی گرافیک این هواپیما بسیار دقیق و با کیفیت هست. خب به داخل کاکپیت میریم. نمایی از کاکپیت داخلی با هم دیگه ملاحظه میکنیم با طراحی و دیتیل و گرافیک خوب اون و با هم دیگه عملیات شروع پرواز رو آغاز میکنیم. خب ابتدا ببینیم که واحد زمینی چه برنامه‌ای برای ما در نظر گرفته. من برای اینکه صدای اضافی ما رو اذیت نکنه گراند هندلینگ رو مرخص میکنم تا صدای من به شما با وضوح بهتری برسه. خب به برنامه پروازی امروز نگاهی میندازیم. میبینیم که شماره پرواز ما هست سکای 7317 و تاریخ امروز که 13 دسامبر 2024 هست و مبدأ پروازی ما فرودگاه لاس وگاس هست با ایکائو کد کیلو لیما آلفا سیرا به مقصد فرودگاه کنکون در مکزیک با ایکائو کد مایک یونیفورم نوامبر. هواپیمای ما هست بوئینگ 787 سری 900 و عرضم به حضور شما که تا ارتفاع 39,000 پا پرواز خواهیم کرد. ببینیم که مقدار فیول و پیلودی که برای ما در نظر گرفته شده در این پرواز چقدر هست که اون اطلاعات رو وارد هواپیما بکنیم. خب
فیول 28 تن برای ما در نظر گرفته شده که 28,000 کیلوگرم و پیلود 39.5 تن 39,500 کیلوگرم رو وارد هواپیما میکنیم. هواپیمای ما الان آماده روشن کردن آلات پروازی است. خب به پنل بالا مراجعه میکنیم. ابتدا باتری آن. بعد از اینکه باتری رو آن کردیم به قسمت تبلت خلبان مراجعه میکنیم. اون رو روشن میکنیم و ژنراتور و کمپرسور بیرونی رو به هواپیما متصل میکنیم تا برق وارد هواپیما بشه. مجدد به پنل بالا میریم و external power on, IRS on, IFE pass switch on, cabin utility on, AP generator on, AC buses left 1 2 and right 1 2 on, window heat backup and side and forward left and right on, hydraulic pumps left and right on, and electric pump switches left and right and C1 and C2 on, seatbelt sign auto و نور چراغ‌های پنل رو اضافه میکنیم. همینطور برای کنتراست لاور دیسپلی به بخش فیول مراجعه میکنیم. left and right fuel pump on, anti-ice auto for engine and wing, beacon, nav and logo light on, strip light on, و سایر قسمت ها رو از جمله تمپرچر کارگو و ایر کاندیشن switches on و left and right pack trim air switches on و دیگه در این قسمت بالا کاری نمیمونه که انجام بدیم. چک بکنیم. بله، خیلی خوب. به قسمت پایین دک میایم و نور دیسپلی ها رو برای خلبان و برای فرست آفیسر اضافه میکنیم. اوتو بریک RTO بسیار عالی. و در اینجا میتونیم و بریم برای قسمت FMC و FMC مون رو تنظیم بکنیم. خیلی خب، بیایم به بخش روت، پوزیشن و فرودگاهی که درش قرار داریم. فرودگاه لس آنجلس کدش رو وارد میکنیم و مختصات جغرافیایی اون رو کپی پیست میکنیم. دوباره به بخش روت مراجعه میکنیم. فرودگاه مبدأ ما فرودگاه لس آنجلس و فرودگاه
مقصد ما فرودگاه کنکون هست که دستینیشن ما هست. فلایت نامبرمون هم اسکای 7317 وارد میکنیم، میریم به بخش دپارچر. خب نگاه بکنیم در صفحه 2 ببینیم که دپارچر ما از رانوی 01 راست با سید رسل رومو 3 رو انتخاب میکنیم و نقطه بعدی زاین هم سلکت میکنیم، میریم به فلایت پلان. نقطه بعدی دایرکت DRK دایرکت و دایرکت ELP. دایرکت MRF، دایرکت PNG، دایرکت نلی، دایرکت رادس و UT 22 به بسکو. UT 11 به هتل. UT 34 به بومار. بعد میریم به قسمت ارایول، رانوی 12 راست، ILS 12 راست و نقطه وومار 1A و بعد به سیمبریف مراجعه کنیم ببینیم که نقطه قبل از فرودمون چی هست. ویکسی. خب اینجا نداریم، پس نان رو کلیک میکنیم، اکسیکیوت میکنیم، لگز رو میاریم و یک بار مرور میکنیم ببینیم قطع شدگی در روت پروازیمون نباشه. اینجا هست. اصلاح میکنیم، چک میکنیم. بسیار عالی. خب میریم به بخش وینپ و Alternative Altitude ما در امریکا 18,000 پا هست. این درسته. Next page Cruise Altitude ما ببینیم چقدر برامون در نظر گرفتن. ارتفاعی که حد اکثر به اون پرواز خواهیم کرد 39,000 پا. 39,000 پا رو وارد میکنیم.
خیلی خب، در صفحه 3 دیگه کاری نداریم، میریم به بخش ناو رادیو. اینجا ما باید به صفحه 11 یا 12 مراجعه بکنیم و اطلاعات ILS فرودگاه مقصدمون رو که کنکون باشه پیدا بکنیم. ببینیم لندینگ دیتا اینجاست. رانوی که برای ما در نظر گرفته بودن 12 چپ بود یا راست؟ 12 راست. رانوی 12 راست ILS هست 111-1. البته میتونیم به چارت هم مراجعه کنیم و به چارت 12 راست فرودگاه کنکون اگر مراجعه بکنیم، اینجا خواهیم دید که فرکانس اتیس که اطلاعات هواشناسی و سایر اطلاعات مثل QNH و اطلاعات مورد نیاز پرواز رو به هواپیما میده. کنکون اپروچ فرکانسش، کنکون ارایوال و کنکون تاور و همینطور بخش گراند رو فرکانسش رو در این چارت با هم دیگه میبینیم. بعد فرکانس ILS مون لوکالایزر کنکون هست 111-1 و فاینال اپروچ کورسمون هست 124 درجه. همین جا من این رو وارد کنم 111-1 و کورسمون هم 124. اینو وارد میکنیم. خب کورس 124 رو به قسمت کورس رایت و لفت وارد میکنیم. خب GS مون 2400 پا. در حقیقت ارتفاع نهایی که ما قبل از تونل ILS باید داشته باشیم 2400 پاست و از اونجا با زاویه که ILS تعیین میکنه نزول خودمون رو انجام میدیم و دیه ILS فرودگاه 219 پا هست. یعنی در این فاصله 219 پایی که رسیدیم تصمیم باید بگیریم که میخوایم فرود بیایم یا اینکه گو اراند بکنیم. این فاصله ایه که خدمات تصمیم میگیره که این کار رو انجام بده یا نه. Adaptive elevation, airport elevation 20 فوت و رانوی 12 رایت 19 فوت ارتفاعش هست و بسیار عالی. فرکانسمون رو ما اینجا ست کردیم. خب برگردیم به بخش پایین و تبلت میایم ببینیم که سرعت ما برای پرواز چقدر خواهد بود. خب میریم به مین منو و قسمت پرفورمنس. ایرپورتی که الان درش قرار داریم لاس وگاس و رانوی 01 و کاندیشنمون بارون نیست و درایه. مقدار بادی که همکنون هست از اوییشن ویدر سنتر نگاه میکنیم. ایکا کد فرودگاه لاس وگاس رو وارد کردیم و میبینیم که باد از جهت 60 با سرعت 4 ناتیکال مایل داره میوزه. 64 0
60 و 04. درجه حرارت ما 13 درجه و QNH ما 30/15. خب تیک آف ویت ما باید به صفحه 3 مراجعه کنیم و ببینیم که تیک آف ویت ما هست 197.6. 197,600 کیلوگرم. سی جی مون هم که 24.2 اومد. کلکولیت. خب پس ساعت پرواز ما باید در V1 137، VR 158 و V2 165. خب 165 خواهد بود و تا ارتفاع 39,000 تا پرواز خواهیم کرد. ده تا اضافه میکنیم. 185. بسیار عالی. فول باند 01 کورسش رو میاریم 010. بسیار عالی. خیلی خوب، ترانسپاندرمون رو میبریم رو قسمت TARA و CG مون رو باید اینجا تریم کنیم. میبریم به قسمتی که فلش ما سبز رنگ بشه. این محدوده تریم ماست. استابلایزر روش 6 اوکی هست. بسیار عالی. حالا میتونیم QNH مون رو هم درست کنیم. چند بود؟ 30.15. خب سی 15. اوکی. بریم که APU رو روشن کنیم. APU switch on and start. درها رو میتونیم ببندیم. و نگاه بکنیم ببینیم که APU مون کی اویلیبل بشه. RPM الان روی 40 هست. باید بره تا 100. از بیرون هم میتونیم APU مون رو ببینیم. بله، روشن شده. بسیار عالی. APU اویلیبل هست. میتونیم که استارت انجین رو انجام بدیم. خب درخواست پوشبکمون رو باید بکنیم. Ground to cockpit, please show me where you want to go. Ground to cockpit, tow is driving up. حالا که APU اویلیبل شده میتونیم که گراند سرویس که شامل ژنراتور و کمپرسور هست رو مرخص کنیم و استارت انجین رو شروع کنیم. لفت انجین
Okay, all doors and hatches are closed, ready to connect. خب left engine دورش رو گرفت. بریم برای right engine. Tow connected and bypass pin inserted. Release parking brake. Parking brake release. Starting pushback. موتورها روشن شدن. APU رو میتونیم الان خاموش کنیم. و فلپ رو تا درجه 5 باز میکنیم. Operation complete. Set parking brake. Disconnecting tow. Stand by. خب حالا میتونیم wings light, taxi light, runway light و landing light رو آن کنیم. Tow is disconnected and bypass pin has been removed. Hand signal will be on the right. We'll see you next time and have a great flight. هند سیگنال از سمت راست خواهد بود. بعد از هند سیگنال میتونیم که پروازمون رو شروع کنیم. خب من هواپیما رو به شبکه جهانی FS وصل بکنم و همینطور شبکه ایواو لازم هست که برنامه پروازیمون رو اینجا به ایواو بدیم. شماره پروازم از 7317
خیلی خوب. همه چی اوکی هست، میتونیم که حرکتمون رو شروع بکنیم. خب ببینیم که ما کجا قرار داریم. ما اینجا هستیم و باید از این قسمت عبور کنیم و بیایم به رانوی 01 که اینجا هست. یه ذره بزرگ میکنم که شما راحت تر بتونید ببینید. محلی که ما قرار داریم اینجا هست. از این تاکسیوی باید عبور کنیم، بیایم و از رانوی 01 راست پروازمون رو شروع بکنیم. من ویدیو رو کات میکنم تا ابتدای رانوی 01 دوباره به شما میپیوندم. یکی از نکات جالب این هست که وقتی ما آنلاین پرواز میکنیم، سیمرهای دیگه که دارن پرواز میکنن رو میبینیم در اطراف خودمون. الان این هواپیما از این فرودگاه پرواز کرد و ما میتونیم اون رو به ملاحظه بکنیم. رانوی رسیدیم. اینجا موقعیت ما هست و یک هواپیمای دیگه هم داره، نه همه هواپیمایی که پرواز کرده داره دور میزنه. ما باید اعلام کنیم. شماره پرواز ما 73 هست. Las Vegas Tower, this is the Sky 7317, ready for departure from runway 10 right. خب نکته این هست که ما اینجا فلایت دایرکتور ها رو آن نمی کنیم و اوتو تراتل رو آرم نمی کنیم و فقط النب رو روشن می کنیم و به صورت کاملا دستی هواپیما رو به پرواز در میاریم. و بعد از اینکه هواپیما به ارتفاع 1000 پا 1500 پا رسید، اتوپایلوت و اتوتراتل رو آرم میکنیم. خب اجازه پرواز داده شد. حرکت میکنیم. Sky 7317, line up in runway 1 right for departure. بسیار گاز رو، تراتل رو تا انتها برای حد اکثر توان جلو میبریم. 80 knots.
ایران 1000. خب 1000 که گفته شد بلپا رو جمع میکنیم. و شهر زیبای لاس وگاس رو ترک میکنیم. خب اینجا میتونیم فلایت دایرکتور رو آن کنیم، اتو تراکتور رو همینطور و وینر و اتو پایلوت رو آن کنیم. خب از اینجا ببینیم که وضعیت بقیه پروازها به چه صورت است. اون هواپیما داره دور خودش میچرخه. این ما هستیم و این هم اون یکی هواپیمایی که ملاحظه کرده بودیم. ببینیم از پنجره قابل مشاهده هست. کجاست؟ پشت سر ماست. حالا میتونیم که رینگ لایت، تاکسی لایت، رانوی اند لندینگ رایز رو آف کنیم. من صدا رو یه ذره کم کنم که صدای خودم به شما واضح تر برسه. خب ویدیو رو من از همینجا کات میکنم و تا تاپ آف دیسنت با شما خداحافظی میکنم. نکته‌ای که هست اینجا ما بعد از اینکه به ارتفاع 18,000 پا رسیدیم باید کیولچمون رو در حالت استاندارد قرار بدیم با پیش شدن این دنیا. پس فعلا با شما خداحافظی میکنم. خب دوستان نزدیک شدیم به نقطه تاپ آف دیسنت و ارتفاع نقطه بعدی 23,000 پا رو تنظیم میکنیم تا دیسنت ما آغاز بشه. بسیار عالی. دیسنت ما آغاز شد و نقطه بعدی که 23,000 پا باید در اون باشیم نقطه بومار هست در اینجا. خب در این میون وضعیت آب و هوا رو ببینیم در کنکون به چه صورت هست.
کیونچ ما هست 10-19-7 یا 30-11. 30-11 رو تنظیم میکنیم. بسیار عالی. نگاهی به چارت میندازیم، به چارت فرودگاه کنکون و ترانزیشن التیتیود ما در فرودگاه کنکون 18500. یعنی وقتی ما ارتفاعمون رسید به 18500 پایی، کیونچمون رو از حالت استاندارد میبریم به روی 30-11. خب در این بین برای تعیین سرعت فرودمون به بخش تبلت مراجعه میکنیم، پرفورمنس، و ایرپورتی که قراره در آن فرود بیایم، فرودگاه کنکون، مایک یونیفورم نوامبر، و رانویی که قرار هست در آن فرود بیایم در صفحه 2، رانوی 12 راست انتخاب میکنیم. کاندیشن ما گود هست. ویند، سرعت باد رو 70 درجه با سرعت 5 انتخاب کنیم. 0-70 و 0-5. درجه حرارت 25 درجه. و کیونچ 30-11. خب لندینگ ویت ما طبق چیزی که واحد زمینی به ما گفته در صفحه 3، لندینگ ویت ما 179-4 تن، 179,400 کیلوگرم هست. و کلکولیت. خب اینجا سرعتی که به ما داده با فول فلپ 145 نات مقایسه میکنیم با چیزی که در سینگریف به ما واحد زمینی داده در صفحه 11. خیلی خوب، اینجا لندینگ دیت های ما هست و گفته که اگر لندینگ ویت شما 177 باشه، سرعتتون 147، اگر 180 تن باشه و سرعتتون 148. ما لندینگ ویتمون 178,400، بگیم 180 تن، بنابراین سرعتمون 148 خواهد بود. بسیار عالی. خب دیسنتمون رو ادامه میدیم. من CD رو بیارم در کنار این پنجره تا بهتر بتونیم ببینیم. 31 نتیکال مایل مونده تا 23. به همین ترتیب ارتفاعمون رو کاهش میدیم تا نزدیکای اپروچ که باید ارتفاعمون به 2000 برسه.
آیلسمون هم طبق چارت کنکون در ارتفاع 2400 پایی آیلس ما برقرار خواهد شد و دیسنتمون به طرف رانوی به صورت اتوماتیک انجام خواهد گرفت. روی چارت ببینیم که BOR فرکانسش مشخصه 113.6 که ما اینجا باید این رو وارد کنیم 113.6 است و 124 کورسمونه و آیلس هم 111.1 که قبلا درست کردیم. خب من تا نزدیکای اپروچ مجددا ویدیو رو کات میکنم تا فرود رو با هم از اونجا دوباره در خدمتتون باشیم. بسیار خوب، به نزدیکای نقطه اپروچ رسیدیم و تا دقایق دیگه در فرودگاه کنکون به زمین خواهیم نشست. سرعت رو تا 165 کم کردیم، فلپ ها رو باز کردیم و تا درجه 20 ادامه خواهیم داد. ارتفاعمون 2400 تنظیم شده تا 2000 کاهشش میدم. نگاهی به فرودگاه میندازیم. دوتا هواپیمای دیگه میخوان پرواز کنن، ما هم اینجا هستیم. Sky 7317 will establish ILS runway 12 right. خب چرخ ها رو باز میکنیم و فلپ ها رو تا انتها باز میکنیم. سرعت رو به 160 کاهش میدیم و دکمه اپروچ رو فعال میکنیم. اینجا میبینیم که لوکالایزر ما رو باید تنظیم کنه که در راستای بانان قرار بگیریم و همینطور گلاید سلوپ نشونش اینجا میبینیم که تنظیم خواهد کرد ما رو. من ببینم این دوستان بلند شدن. بله، یک داره بلند میشه، بان رو خالی میکنم تا باید پیغام بدیم. Vacated runway 12 right, sky 7317. ما باید رانوی از اینجا ببینیم. هواپیمای دیگه هم آماده بلند شدن هست، منتظری که ما فرود بیایم. خب ما سرعتمون رو برای فرود 148 گفته بودیم، کاهش میدیم تا 155.
اینجا ببینیم که گلاید اسلوپ کی درگیر میشه و هواپیما رو کاهش ارتفاع بده. یک بار دیگه کیونت رو نگاه میکنیم. C11 درست. ما اینجاییم و این هواپیما منتظر تا ما فرود بیایم. هدینگ فرودگاه 124 بود. تنظیم میکنیم رو 124. چراغ‌های رینگ لایت Crossing 132, لایت رو روشن. reaching holding point runway 12 left. Affirm Sky 7317, thank you. Correction, reaching the holding point runway 12 right. Thank you, my friend. میگه که من منتظرم تو هولدینگ پوینت رانوی برای اینکه تو فرود بیای. بله این هواپیماست که منتظر ما فرود بیایم تا اون پرواز کنم. خب گلاید اسلوپ هم فعال شده و دیسنت داره انجام میشه. به هزار که برسیم دیگه از حالت اتوماتیک خارج میکنه و کنترل رو در دست میگیریم. سرعت رو به 148 کاهش میدم. خیلی خوب. از حالت اتوماتیک خارج کردیم و کنترل رو در دست گرفتیم. Crossing 132, hold short runway 12 right. فرودگاه کنکون خوش آمدید. من سریعا رانوی رو خالی میکنم تا هواپیمایی که خواست پرواز کنه بتونه پروازش رو انجام بده.
runway 12 right is cleared for your takeoff, my friend. Thank you, my friend. Equating 132, clear for takeoff. Runway 12 right. Have a good flight, my friend. یا میتونیم بایستیم و پرواز این دوستمون رو تماشا کنیم. بسیار عالی. خب میدونیم که کنکون یکی از سواحل زیبای مکزیک هست که هر سال هزاران توریست از آمریکای شمالی به اینجا میان و تعطیلات خودشون رو در اینجا میگذرونن. امکانات خوبی هست در این شهر و سواحل. به مانند آنتالیا در ترکیه. خب امیدوارم که از این پرواز لذت برده باشین و ممنون که منو در کانال یوتیوب حمایت میکنین و شما رو تا پرواز دیگر به خدا